یه پیمونه برنجمون رو شستشو میدیم با آب ولرم و خیسش میکنیم. حدود 2 قاشق غذاخوری نمک اضافه میکنیم، یه کمی مخلوط بکنید، بذارید برای 2 ساعت خیس بخوره. با سرخ کردن سیب زمینی به صورت جداگانه شروع میکنیم. مقداری نمک. دوستان تهیه بادمجون پلو یا همون دمی بادمجون شیوه های مختلفی داره. این روشی هستش که من انجام میدم و به نظر خودم خیلی خوشمزه هستش و خواستم که باهاتون شیر بکنم، وگرنه روش های دیگه هم هستش. درش رو میذارم که سریعتر سرخ بشه. فقط تا اونجایی میخوایم سرخ کنیم که سیب زمینی هامون طلایی بشن. خب دوستان همونطور که میبینید طلایی شدن سیب زمینی ها. در این مرحله ما سیب زمینی ها رو از داخل تابه برمیداریم و پیاز رو به تابه اضافه میکنیم و مقداری تفت میدیم تا پیازامون نرم بشن. من یه مقدار بیشتر روغن اضافه میکنم چون قراره بادمجون هم بعداً اضافه بشه. دوستان بعد از اینکه پیازا یه مقدار نرم شدن بادمجونا رو اضافه کنیم. بادمجونا رو به همراه پیازا سرخ میکنیم که طلایی بشن. در خلال سرخ کردن بادمجون ممکنه روغنش رو بکشه، یه مقدار بیشتر روغن اضافه میکنیم چون دیگه ما تو برنج روغنی اضافه نمی کنیم، هرچی روغن هست همینجا اضافه میکنیم. خب همونطور که میبینی یه مقدار روغنشو کشیده. من یه مقدار دیگه روغن بهش اضافه میکنم چون میخوام سرخ و طلایی بشه. دوستان توی بادمجون پلو فلفل دلمه‌ای هم ریز میشه و سرخ میشه با مواد استفاده میشه، ولی من استفاده نکردم. ولی اگر دوست داشته باشین میتونید یه فلفل دلمه‌ای هم ریز کنید و به موادتون اضافه کنید. خب دوستان بادمجونا کاملا نرم شده. من در تابه رو برمیدارم و اجازه میدم اینا یه مقدار دیگه سرخ بشن تا یه مقدار رنگشون طلایی بشه. خب دوستان یه مقدار بادمجونم طلایی شد. توی این مرحله گوجه فرنگی ها رو اضافه میکنیم. رب گوجه فرنگی هم اضافه میکنیم. 2 قاشق غذاخوری. پودر گیشنیز به طبق ذائقتون اضافه کنید هر چقدر که میخواین. پاپریکا من یه مقدار بیشتر اضافه میکنم که به خورد برنج بره خوشمزه بشه. مقداری پودر زردچوبه، نمک و مواد رو مقداری تفت میدیم. در این مرحله سیب زمینیامونو که سرخ کرده بودیم اضافه میکنیم. یک مقدار کمی آب اندازه 2 قاشق غذاخوری اضافه میکنیم که یه جوش کوچولو بخوره و مواد به خورد هم بره و غلیظ بشه و مایمون اون موقع آماده هستش. درش رو میذاریم یه چند دقیقه یه جوش بزنه و آماده است. خب دوستان میبینید که موادمون کاملا حسابی جا افتاده. حرارت رو خاموش میکنم. این الان آماده هستش. ما این مواد رو کنار میذاریم و میریم سراغ برنج. در این مرحله دوستان برنجمون رو آماده میکنیم. قابلمه رو پر آب میکنیم. 2 انگشت خالی باشه. میذاریم که آبش جوش بیاد. خب آبمون به جوش اومده. حرارت رو ما کم میکنیم، یعنی معمولی میکنیم. آب برنجمون رو میگیریم و برنجمون رو اضافه میکنیم. اجازه بدید که برنج نیم پز بشه. چشتون به برنج باشه. چک کنید هر موقعی که نیم پز شد و نرم شد آب کشش میکنیم. در قابلمه رو من برای نیم پز شدن برنج نمیذارم. خب دوستان همونطور که میبینید برنج من کاملا نیم پز شده. من اینو الان آب کش میکنم.
خب دوستان الان ما برنجمون رو به همراه موادمون دم میذاریم. ته قابلممون رو مقداری روغن میریزیم چون من میخوام تدیگ بشه، قالبی در بیاد. ته قابلمه رو روغن میریزم. یک کمی از زعفرونی که درست کردیم رو ته قابلمه میریزم. میخوام تدیگم زعفرونی بشه. مقداری از برنج رو ته قابلمه میریزم. این مقدار موادی که من درست کردم برای 2 نفر خوبه. موادم یه مقدار بیشتر از برنجم شده چون کسی تو خونه ما برنج نمیخوره، برنج سفید نمیخوره. من کم درست کردم. از موادمون میدیم لای برنج. دوستان اصلا فوق‌العاده خوشمزه میشه این دمی بادمجون. شما میتونید گوشت چرخ کرده هم به موادتون اضافه کنید، همزمان که پیازا رو سرخ کردین گوشت چرخ کرده هم سرخ کنید و بعد بادمجونا رو اضافه کنید. اونم خیلی خوشمزه میشه. من خواستم که بدون گوشت باشه ولی این امکان هم هستش. و به همین شکلی که میبینید ما لایه لایه درست میکنیم. مقداری مواد رو صاف کنید که یک کمکی فشار بدین مثل ترچین که بعدا برنجمون قالبی بیرون بیاد. مقداری زعفرون دور برنجمون میریزم که بره به خورد دیواره های برنج. این کاملا اختیاری، اصلا میتونید زعفرون رو شما حذف بکنید و دمکنی بپیچید دوره در قابلمه. میذاریم با حرارت ملایم رو به پایین برنجمون دم بکشه. من دیگه روغن به برنج اضافه نکردم چون مواد خودش خیلی روغن داشت به خاطر بادمجون. اگه دوست داشتین میتونین کره یا روغن روی برنج بدین، کاملا اختیاری هستش. اینو میذاریم. فکر میکنم نیم ساعت تا 40 دقیقه کافی باشه که دم بکشه. خب دوستان بادمجون ما، دمی بادمجونمون آماده است و من میخوام به صورت قالبی روی این دیس درش بیارم و این لحظه همیشه برای من لحظه نروسی بوده. همیشه عصبی میشم چون یا بعضی موقع تدیگ میچسبه یا میسوزه، کامل در نمیاد، یا اصلا زمانیه که شعله هنوز تدیگ نشده. به هر حال اینو میخوام اینجا در بیارم ببینیم این چجوری از آب در اومده. امیدوارم که خوب بوده باشه و آبروی منو حفظ کنه. خب آبروی منو حفظ کرد، آبروی منو نگه داشت، پرفکت شده و فوق العاده خوشمزه و لذیذ هستش. حتما دقت کنید برای همچین تدیگی روی شعله ملایم رو به پایین بذارید و تدیگتون به این شکل میشه.